که شما قبلا میفروختین چندی بوده و حال مدلش بگوین؟ درانی عزیز 15 پرو مکس نن اکتیو نشدگی کارتن دسته سرغج فروشات ما قبلا بود $1300 حال میفروشیم $1250 $1200 $1190 $1190 بله نهایی دیگه نهاییش بله بله بشک بله خوبش شاید همی لیلام شما در کابل نباشه بله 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 $1190 در کابل 15 پرو مکس نمیته 15 پرو مکس نن اکتیو نشدگی مال اصلی 2 سال گارانتیه اورجینال خیلی خوب و دیگه یک چیز برای بیننده به خاطر من مراد کنند دیگه $10 دیگه به خاطر شما مراد $1180 $1180 تشکر 14 پرو مکس نن اکتیو 256 جی بی